امشب در 24 حمله ماموران به تجمع اعتراضی گسترده در مشهد. رضا پهلوی این از شعار ملی، رضا پهلوی این از شعار ملی. حمایت از شاهزاده رضا پهلوی همزمان با بازداشت نرگس محمدی در مراسم هفتم خسرو علیکردی وکیل جانباخته. ادامه کشمکش دیپلماتیک بر سر آینده حزب الله. لبنان نقش ایران رو بسیار منفی خونده و عراقچی میگه برای گفتگو به بیروت میره. همزمان با آمادگی برلین برای میزبانی از زلنسکی و ادامه رایزنی‌های دیپلماتیک، اوکراین از حمله به کشتی‌های حامل تسلیحات میان ایران و روسیه خبر داده. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. مراسم هفتمین روز درگذشت خسرو علیکردی وکیل دادگستری در مشهد با برخورد شدید ماموران امنیتی همراه شده. بر اساس گزارش‌ها نرگس محمدی فعال حقوق بشر و برنده جایزه نوبل صلح در جریان این مراسم با خشونت بازداشت شده. تصاویری که به ایران اینترنشنال رسیده حضور گسترده مردم رو نشون میده که علیه حکومت شعار میدن. همینطور سپیده قلیان، هستی امیری و بعضی دیگر از حاضران هم بازداشت شدند. شمار زیادی از مردم هم در حمایت از شاهزاده رضا پهلوی شعار دادند. پیکر علیکردی 7 روز پیش در دفتر کارش در مشهد پیدا شد و برخی وکلا و فعالان سیاسی مرگ او رو قتل حکومتی خوندن. کسی که پیشتر خود رو وکیل معترضان جنبش زن زندگی آزادی معرفی کرده بود. همکارم مراد ویسی از واشنگتن و پگاه بنی هاشمی پژوهشگر ارشد حقوق در دانشگاه شیکاگو هم از همین شهر با ما هستند. با مراد شروع میکنم. بعد از جنگ 12 روزه به گمانم این بزرگترین تجمع اعتراضی در ایران تا به این لحظه بوده. چقدر فکر میکنی پتانسیل تبدیل شدن به یک چیز بزرگتر رو داره؟ کاملا همینطوره. درود بر شما. 5 تا نکته رو میتونم خدمتون بگم. اینی که این بازگشت به یک اعتراضات بزرگه و جمهوری اسلامی به رغم تمام سرکوبایی کرده مردم از هر فرصتی که بتونن دوباره خواست سرنگونی رو میگن و دوباره جمهوری اسلامی مجبور برگرده نقطه سر خط. این نکته اول. نکته دوم حمایت پررنگی بود که در شعارهای مردم از شاهزاده رضا پهلوی دیدیم و یک خواست دوگانه رو همزمان با اینی که مردم میگن مرگ بر ضحاک، مرگ بر دیکتاتور، میگن این از شعار ملی رضا پهلوی. این نشون میده مردم میدونن که میخوان کی بره
و کی به جاش بیاد. دست کم اکثریت کسانی که در این سالها شعار میدن یک تأکید دوگانه‌ای دارن که میخوان خامنه‌ای بره و جمهوری اسلامی سرنگون بشه و بخش زیادی از مردم حمایت پررنگشون رو همیشه از شاهزاده رضا پهلوی نشون میدن. سوم، جمهوری اسلامی هیچ سطحی از مخالفت رو تحمل نمیکنه. دیدیم که پدر ابوالفضل آدینوند رو بازداشت کردن، مادر مریم آروین رو که از کرمان اومده بود، اتفاق بزرگیه، بازداشت کردن، خانم محمدی و خیلی از فعالای سیاسی دیگه که شما اسمشون رو بردین. نشون میده هیچ سطحی از مخالفت رو حکومت تحمل نمیکنه. نکته چهارم اینی که در زادگاه خامنه‌ای در مشهد دوباره اینجور علیه شعار داده میشه با این صراحت، خیلی پیام نمادین و قوی داره. و نکته پنجم و آخر، به نظر میاد اگر بخوایم جمع‌بندی کنیم، مردم ایران خستگیشون از جمهوری اسلامی اینقدر زیاد شده، خواستار اینن که همونطور که خودشون صریح و شفاف میگن جمهوری اسلامی میخواد بره، این انتظار رو از همه فعالای سیاسی دارن که موضع خودشون رو مشخص کنن، یا با جمهوری اسلامی یا با ایران. و اگر میخوان جمهوری اسلامی بره، این رو با صراحت و شفافیت بگن. به نظرم این مطالبه ملی خیلی پررنگه، فقط هم مختص به امروز مشهد نیست. من اینو میخوام به جنبندی فضا و روحیه اعتراضات ماهای اخیر و سالهای اخیر بگم که مردم با یک صراحتی میخوان همه موضع خودشون رو روشن کنن که میخوان جمهوری اسلامی بمونه یا بره، و به طور طبیعی موقعی که کسانی با شفافیت بیشتری میگن میخوان جمهوری اسلامی بره، حمایت بیشتری از سمت مردم جلب میکنن. همون جغرافیای مشهدش هم ولی به گمانم مهم هست. خانم بنی هاشمی، چقدر براتون جلب توجه میکنه که در مشهد که بالاخره شهری مذهبی هست، در داخل مسجد شعارهای ضد حکومتی یا در حمایت از شاهزاده رضا پهلوی سر میدن بسیاری از زنان در داخل مسجد بدون حجاب اسلامی، این چه سیگنالی به حکومت میده؟ منم خدمت شما و مهمان عزیز و بینندگان تو سلام عرض میکنم و از همینجا درود میفرستم به تمام کسانی و آزادی خواهانی که امروز در این مراسم شرکت کردند و با وجود تمام مشکلات و با ترس هایی که وجود داره و واهمه هایی که احتمالاً حدس میزدن که در یک شهر امنیتی مثل مشهد اتفاقاتی خواهد افتاد، ولی در این تجمع شرکت کردند. به نظر من مسئله مشهد از جهت این تجمعی که اتفاق افتاده نکته بسیار مهمیه. من با آقای ویسی در این مورد خیلی موافق هستم. این رو هم به اصطلاح باید اضافه بکنیم که توجه داشته باشین که خیلی از عزیزان مثل خانم نرگس محمدی و سایر فعالین و در واقع معترضین سیاسی خیلی ها از تهران سفر کرده بودن به مشهد. بنابراین این خودش نشون میده که این تجمع صرف این که در واقع در این پایتخت کشور هست و به هر حال تعداد بیشتری همیشه جمع میشن، بر این مبنا نیست. بر این مبنا هستش که در واقع مردم واقعا اعتقاد داشتن به این که باید در اونجا حضور داشته باشن و حضور خودشون رو هم در مشهد نشان دادن. مراد، ولی در عین حال میبینیم که در شبکه‌های اجتماعی تصاویری منتشر میشه که موقع صحبت خانم نرگس محمدی بعضیا دارن شعارهایی میدن که انگار در مخالفت با او هست، از جمله مرگ بر سفاسد، ملا چپی مجاهد یا شعارهایی از این دست. چقدر این میتونه کار رو دشوار بکنه و چقدر میتونه به نفع حکومت باشه اگر انسجام وجود نداشته باشه؟ چند تا نکته میتونم عرض کنم. یکی اینی که اولا که خوبه که همه مخالفین جمهوری اسلامی لبه حملات رو متوجه حکومت بکنن. این مهمترین چیزه. من همیشه میگم هر حرفی میزنیم، هر اقدامی که میکنیم، مهم اینه که جمهوری اسلامی رو مایوس کنه، مردم رو خوشحال کنه. این یه نکته. نکته دوم اینه که واقعیت اینه که در بین مخالفین جمهوری اسلامی خب دیدگاه‌های مختلفی وجود داره و هر بخشی از مردم بنابر انتخاب خودشون میان این رو انتخاب میکنن. نکته سومی که این وسط وجود داره اینه که ما باید مواضع اصلی رو از زبان خود چهره‌های سرشناس مخالف جمهوری اسلامی بشنویم. من همیشه نکاتی که از شاهزاده رضا پهلوی شنیدم دعوت به این بودی که همه حملاتشون رو متوجه جمهوری اسلامی بکنن و خود شاهزاده رضا پهلوی موقعی که اظهار نظر میکنه تمام مواضعش در مقابل جمهوری اسلامی و دنبال سازماندهی میره، دنبال این میره که با شخصیت‌های بین‌المللی دیدار بکنه، دنبال اینه که یک کار عملی انجام بده. ولی واقعیت اینه که مردم ایران شفافیت میخوان. شاید اگر ما اینجوری ملاک قرار بدیم که مبنای اصلی مردمن و مردم تشخیص میدن
و بر اساس اون کنش سیاسی انجام میدن. ما نمیتونیم جلو کنش سیاسی مردم رو بگیریم. اگر مردم شعاری میدن که ممکنه بعضیا رو ناراحت کنه، شعاری میدن که بعضیا رو خوشحال میکنه، این بازتاب دهنده اون دیدگاه‌هایی که در بین مردم وجود داره. در نهایت بعد از این که از جمهوری اسلامی عبور کردیم، صندوق رای تشخیص میده که مردم کدوم گرایش رو بیشتر توجه دارن. ولی اونی که میتونم الان بگم واقعیتش دو تا نکته است. یکی اینی که من باورم بر اینه که شاهزاده رضا پهلوی بیشترین سطح اعتماد رو در بین مردم داره و بقیه چهره‌های سیاسی انتظار میره دیدگاه‌های خودشون موقعی که میگن بازتاب این رو در بین مردم ببینن. اگر مردم به دیدگاه‌های اونا انتقادی دارن، باید نگاه بکنن که ببینن که چجوری برخورد میکنن که این بازتاب رو از مردم میگیرن. به هر حال صاحب این کشور مردمن. مردم دیدگاه‌های مختلفی دارن و حق دارن که دیدگاه‌هاشون رو بگن و در نهایت این دیدگاه‌ها باید سر صندوق رای خودشون نشون بده که کی و کدوم جریان طرفدار بیشتری داره. باور من اینه قبل از رای گیری که شاهزاده رضا پهلوی مورد حمایت و اقبال بیشتری هست. خانم بنی هاشمی، موضوع تغییر رژیم در ایران فقط یک موضوع داخلی نیست، هرچند در داخل بسیار مهم است. الان سالهاست که مردم تظاهرات این چنینی میکنن، اما الان یک موضوع منطقه‌ای و بین‌المللی هم هست. میدونیم که خیلی از کشورهای منطقه به خصوص اسرائیل، ایالات متحده آمریکا شاید بعدشون نیاد که تغییر رژیمی در ایران صورت بگیره. چقدر فکر میکنید که احتمالاً اگر این جنبش‌ها بزرگتر بشه میتونن انتظار داشته باشن که حمایت‌های بین‌المللی هم پشتش بیاد؟ قطعا حمایت‌های بین‌المللی پشت اون خواهد اومد. من فکر می‌کنم موضوعی که بارها سیاست خارجه بهش اشاره کرده، به خصوص در واقع دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا بهش اشاره کرده، این بوده که آمریکا نمیخواد در واقع دایعه رژیم چنج یک کشوری رو در دست بگیره، نمیخواد خودش رهبری این کار رو به عهده بگیره، ولی قطعا از تغییر رژیم و از تغییرات در منطقه احتمالاً حمایت‌هایی خواهند کرد. در حساب‌های به فارسی وزارت امور خارجه آمریکا رو هر بار که نگاه بکنید میبینید که مسائل ایران و اعتراضات داخل ایران، مسائل اعتراضات مدنی، در واقع افرادی که در زندان‌ها هستن، افرادی که زیر حکم اعدام هستن، مدام در این اکانت وزارت امور خارجه بهش اشاره میشه و این نشون میده که وقایع ایران خیلی از نزدیک داره دنبال میشه. حالا به هر ترتیبی که هست، به اصطلاح به فارسی هم اطلاع رسانی میکنن. بنابراین این وضعیت در سیاست خارجه وجود داره و در داخل هم این رو اجازه بدین من هم بگم که مسئله خونخواهی، دادخواهی و تغییرات در ایران یک مسئله نهادینه شده است. یعنی نمی شود که شما از کسانی که چند سال پیش فرزندانشون، عزیزانشون از دست دادن در مبارزات مدنی، متحمل هزینه‌های زیادی شدن، متوقع باشید که تمام اونها در واقع خاموش خواهد شد و به فراموشی سپرده شده. شما امروز می‌بینید عده بسیار زیادی از کسانی که دستگیر شدن، شرکت کردن، از کسانی هستند که مرتبط با اعتراضات زن زندگی آزادی هستن. حالا یا ایشون آقای علی کردی وکیل به اصطلاح اون فرد بوده. به هر حال میبینید که خانواده ها در واقع پیگیر هستن، شرکت کردن و بیم این رو هم داشتن که میرن احتمالاً ضرب و شتم هم میشه، احتمالاً هم درگیری میشه، احتمالاً هم دستگیری میشه، ولی با وجود اینها در واقع این رو به جان خریدن و حضور پیدا کردن. اون چیزی که امروز رژیم جمهوری اسلامی و افرادی از داخل ایران که همراه با نظام هستن به نظر من باید به یاد داشته باشن اینه که این خونخواهی و دادخواهی متوقف نشده. لطفاً با ما بمونید هر دو. میخوام تصاویر دیگری هم از مراسم امروز در مشهد پخش کنم که در حضور پررنگ ماموران امنیتی برگزار شد. جنایتکاری مگه
مراد، به گمانم الان برای حکومت وضعیت این چنینی خیلی زنگ خطر بزرگتری است قبل از جنگ 12 روزه، چون به شدت تضعیف شدن. هر تحولی میتونه پایه‌های حکومت رو به لرزه در بیاره. چه خواهد بود به نظرت در میان مدت واکنش حکومت اگر این اعتراضات گسترده بشن؟ به نظرم حکومت به طور طبیعی تلاش میکنه که سرکوب بکنه، ولی روز به روز داره اوضاع رو از دست میده. جمهوری اسلامی شبیه آبکش شده که سوراخ شده و احتمال خیلی زیادی وجود داره به عنوان 2 عامل شتابزا جرقه زده بشه به تمامی انبارهای نارضایتی در درون ایران. یکی نارضایتی‌های گسترده اقتصادی، این میتونه یک جرقه بده، یا اینه که در جنگ با اسرائیل مثلا اگر خامنه‌ای و حلقه اصلی تصمیم گیری حذف بشن، اون هم میتونه جرقه رو ایجاد بکنه. یعنی هم حمله خارجی ممکنه اون جرقه رو ایجاد کنه، هم اوضاع نابسامان اقتصادی. یک نکته بسیار بسیار جدیدی من در ایران میبینم که معمولا در حکومت‌های دیکتاتوری قبل از سرنگونی رخ میده و تا حالا من ندیدم این اتفاق در ایران این شکل رخ بده، اینی که معمولا حکومت‌های دیکتاتوری قبل از سرنگونی، موقعی که مردم میخوان تسخیر خیابان بکنن از طریق اعتراضات خیابانی و اعتصابات فلج کننده، مردم هر جایی که نقطه کانونی اعتراضاته از شهرهای مختلف میرن اونجا. مثلا الان مادر مریم آروین از کرمان اومده، ابوالفضل عادین‌زاده پدرش از یه جای دیگه اومده، خیلی از این فعالای مدنی از تهران رفتن. این اتفاق که اکثر معترضین در نقطه کانونی اعتراضات جمع میشن در ماه‌ها، هفته‌های آخر حکومت دیکتاتوری، اتفاق مهمیه. در انقلاب صربستان در لحظه آخر 200,000 نفر خودشون از شهرهای مختلف با هر وسیله، حتی با تراکتور، رسوندن به بلگراد و اون اتفاق افتاد. من اینو دارم در ایران میبینم، نه فقط در این مراسم خسرو علیکردی. سه شنبه در اعتراضی هم که جلو مجلس بود، خیلی از معترضین از عسلویه و جاهای مختلفی اومده بودن. اینی که کسایی که اعتراض دارن از شهرهای مختلف خودشون رو میرسونن به اون روزی که و اون جایی که اون اعتراض علیه جمهوری اسلامی وجود داره، این یه اتفاق جدیده و ناتوانی جمهوری اسلامی رو یک نکته دیگه هم میتونم اضافه کنم. در مقابل این مردمی که اعتراض میکنن، نیروی ویژه میاره، نمیتونه طرفدار بیاره. یعنی ما شاهد یک تجمعی نیستیم مثلا طرفدارای نظام بیان اونجا مسالمت آمیز مدنی در حمایت از نظام شعار بدن. حکومت با زبان سرکوب میاد و زبان سرکوب جواب نمیده، چون جمهوری اسلامی به دلیل انواع و اقسام و مشکلاتش الان شبیه آبکش شده. ما کرمانشاهی‌ها میگیم آشپالو، آب رو میریزی توش هیچ جاش نگرش نمیداره. جمهوری اسلامی مثلا مراسم خسرو علیکردی اعتراضه، جلو مجلس اعتراضه، عسلویه است اعتراضه، بنزین اعتراضه، گندمکار اعتراضه، پرستار اعتراضه، بازنشسته است اعتراضه. همه اقشار الان دارن اعتراض میکنن و احتمال خیلی خیلی زیادی میدم اون جرقه اصلی از نارضایتی‌های اقتصادی شروع بشه، اگرچه نارضایتی اقتصادی بخشی از نارضایتی هست. ما نارضایتی‌های گسترده سیاسی اجتماعی هم داریم. خانم بنی هاشمی، چه چیزی به نظر شما این اعتراضات پراکنده رو یا حتی در مواردی منسجم مثل امروز که شعارها متفاوت بود میتونه زیر یک چتر بیاره، منسجم‌تر بکنه، فراگیرتر بکنه، به سراسر ایران بکشونه؟ واقع علل مختلفی میتونه موجب این مسئله بشه. خب ما میدونیم که مثلا در جنبش زن زندگی آزادی کشته شدن افراد بعد سر هفتمشون و بعد مثلا 40 فرض کنید حدیث نجفی 2 مرتبه موجب یک اعتراضات دیگری شد که خب خیلی هم فاجعه بار بود. بنابراین اتفاقات از این دست ممکنه که مثلا فرض کنید همین الان در 40 آقای علیکردی احتمالاً ممکنه تجمع بزرگتری صورت بگیره. به هر حال همطور که در واقع آقای ویسی هم اشاره کردن، جامعه منتظر یک جرقه است، برای اینکه نه فقط مسائل معیشتی و اقتصادی که واقعا وضع فاجعه باری پیدا کرده، مردم از خریدن میوه و در واقع سبد اولیه خانوار خودشون معذور هستن، نمیتونن به راحتی در واقع دسترسی داشته باشن به مواد غذایی، مسائل استخدامی، بیمه ها، دارویی، مسائل خیلی وسیعی در سطح جامعه ایران حالت فشل
پیدا کرده و به اضافه اینکه جنگ 12 روزه به نظر من اون ویترین امنیتی جمهوری اسلامی رو کاملا برهنه کرد و نشون داد که در واقع سالها گرفتن پولهایی که بوده، بودجه هایی که داشتن برای اینکه به بهانه های دفاع، به بهانه های اینکه در واقع در منطقه دارن جنگاوری میکنن برای اینکه جنگ به داخل مرزهای ایران کشیده نشه، تمام اینها هم به نظر من دیگه برهنه شد و نخنما شد. از همین جهت هستش که من فکر میکنم که وضعیت در واقع داخلی ایران وضعیت بسیار شکننده هستش و با کوچکترین جرقه و احتمالاً در روزهای آینده در هم بهانه همین در واقع مراسم‌های مختلف آقای علی کردی احتمال داره که باز تجمعاتی صورت بگیره. ممنونم از هر دوی شما. پگاه بنی هاشمی، پژوهشگر ارشد حقوق در دانشگاه شیکاگو و مراد ویسی همکارم از واشنگتن. همطور که پیشترم اشاره کردم، در مراسم هفتم خسرو علی کردی وکیل دادگستری جانباخته در مشهد، شمار زیادی از مردم حاضر در این مراسم در حمایت از شاهزاده رضا پهلوی شعار دادن و از او حمایت کردند. بخش دیگری از این شعارها رو ببینیم. علیرضا کیانی، فعال سیاسی و سردبیر نشریه فریدون از واشنگتن، به ما پیوست. آقای کیانی، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. مشخصه که این شعارها در داخل ایران، اون هم در شهری مثل مشهد، در چنین روزی بالاخره سرمایه سیاسی هست برای شاهزاده رضا پهلوی. چطور به نظر شما میتونه از این سرمایه سیاسی استفاده بکنه برای اینکه موتور متحرکی در داخل کشور به وجود بیاره؟ عرض درود و ادب دارم خدمت ملت بزرگ ایران، درود به مردم خراسان، درود به مردم مشهد. یاد خسرو علی کردی رو زنده نگه می‌دارم و همچنین یاد سربدار خراسان مجید رضا رهنورد که در سالگرد قتل ایشون هستیم. همون بعد کاملا درست گفتید، مردم این مراسم رو به نبردی دیگر علیه رژیم و مالکشان رژیم تبدیل کردن که تلاش دارن فضا رو عادی نشون بدن با چیزهایی شبیه ماراتون کیش و این دست حرفها. مقابل این عادی سازی ملت ایران ایستادن با شعارهای مانند همین جاوید شاه، این آخرین نبرد پهلوی برمیگرده و به نظرم این گرد همایی بار دیگه نشون داد که چه اندازه روح انقلاب ملی ایران در هم تنیده است با میهم پرستی، پهلوی گرایی و پادشاهی خواهی ملت ایران و چه اندازه نکته مهمتر اینجاست که این میهم پرستی وجه ایجابی گرفته. یعنی مردم وقتی شعار میدن مرگ بر دیکتاتور، مرگ بر خامنه‌ای و شعارهای سلبی از این که باید سر داده بشه، شعارهای ایجابی سر میدن. نظم مطلوب خودشون رو که پادشاهی خواهی باشه فریاد میزنن و میگن ایران که شاه نداره حساب کتاب نداره. و دقیقاً در همین راستاست، مربوط به امروز هم نیست که اتفاق خیلی منحصر به فردی هم نیست. اتفاق امروز در تداوم پهلوی خواهی و پادشاهی خواهی که مثلا ما در نوروز امسال هم دیدیم در جای جای کشور که مردم شعارهای پهلوی گرایانه سر داده بودند، شاهزاده رضا پهلوی رو فریاد زده بودند، در راستای همونه که شما می‌بینید شاهزاده رضا پهلوی مدت هاست استراتژی 5 ستونی خودشون رو تعریف کردن، بر اساس اون استراتژی دارن میرن جلو. یعنی این استراتژی هم وجوه سلبی داره هم وجوه ایجابی داره. یعنی شما می‌بینید که شاهزاده رضا پهلوی مسئله رو حتی منحصر نکردند به اصطلاح بخش‌هایی که حالا تکنوکراتیک باشه. شما می‌بینید اتفاقا همین تلویزیون شما، این QR کدی که در واقع شما به نمایش می‌گذارید با تلویزیون شماست که به اصطلاح مسئله گارد جاویدان مطرح میشه، مسئله مبارزات خیابانی مطرح میشه. به تعبیر یک دوستی که حالا مقاله‌اش هم می‌خوایم در فریدون منتشر کنیم، انقلاب پخش زنده نداره. خیلی از کارهایی که صورت میگیره لزوما الان معلوم نیست، لزوما الان پیدا نیست، بعد پیروزی روشن میشه. چنان که من دیدم یکی از اراذل اوباش امنیتی رژیم گفته که خیلی از عوامل مرتبط با گارد جاویدان که در واقع شاهزاده رضا پهلوی دفترچه‌اش داده بیرون بازداشت شدن. و حالا میخوام در واقع این رو مطرح کنم که چه اندازه گارد جاویدان در سطوح بالای اوباش امنیتی رژیم نیز نگرانی ایجاد کرده که البته قبلا و پیش از این هم
چه در واقع سازمان اطلاعات سپاه و چه وزارت اطلاعات اذعان کرده بودند که بخش بزرگی از به اصطلاح بازداشت شدگان و زندانیان اعتراضات انقلابی از پادشاهی خواهان و پهلوی گرایان هستند. این در کنار البته وجوه تکنوکراتیک هم هست، یعنی اون را باید در نظر بگیریم. پروژه شکوفایی ایران دقیقاً همون بحثیه که یک نظم آماده است. ملت ایران از یک منظر واقعاً به نظر من خوشبختند به این معنا که رهبری انقلاب با کسیه که نه تنها در واقع برای پیش از انقلاب داره تلاش میکنه و از همین الان روابط رسمی ایجاد کرده. شما میبینید که نه تنها خودش آزاد رضا پهلوی به اسرائیل سفر میکنه، بلکه هیئتی از طرف ایشون میره به اسرائیل و با رئیس جمهور اسرائیل و با وزرای اسرائیلی دیدار میکنه، بلکه برای همونطور که گفتم برای فردای انقلاب یک نظم کاملا آماده است. یعنی مردم اگه شعارهای ایجابی سر میدن بدونند که شاهزاده رضا پهلوی از همین الان برنامه ایجابی هم داره از روز صفر نبود جمهوری اسلامی. یعنی پروژه شکوفایی پروژه‌ای از روز صفر نبود جمهوری اسلامی. این در کنار همونطور که گفتم مسائل دیگه‌ای هستش مانند در واقع گارد جاویدان و کارهای از این دست که داره صورت. آقای کیانی به سفرهایشون مثلا اشاره کردید. خب یک امتیازی که به گمانم او داره اینه که در دنیای آزاد زندگی میکنه، اقداماتی رو میتونه انجام بده که یک فعال سیاسی در داخل ایران دستش بسیار بسته تر هست. اما چهرهایی هم هستن مثل همین خانم نرگس محمدی که امروز بازداشت شده که بالاخره ممکنه اختلافات سیاسی وجود داشته باشه اما وزن سیاسی خودشون رو دارن و خیلی هم تلاش میکنن بالاخره از این اختلافات استفاده بکنن، دامن بزنن. من میدونم شما هم میدونید اندازه زیادی میتونه به نفع حکومت هم تموم بشه. چطور میشه این بازی رو به شکلی پیش برد که نیروهای مختلف با وزنهای مختلف بتونن به هم کمک بکنن و یک انسجامی شکل بگیره؟ من امیدوارم که هر کسی که به صرف بیان عقیده‌اش بازداشت شده آزاد بشه. این فکر می‌کنم هر انسان لیبرال منش و آزادی خواهی که اتفاقاً پهلوی گرایان، پادشاهی خواهان، میهن پرستان ایرانی نشون دادن با اختلاف لیبرال ترین و آزادی خواه ترین گروه ایرانی هستند. امیدوارم همه این افراد بازداشت شدن. از جمله دیدم که پدر زنده یاد ابوالفضل آدین‌زاده هم در واقع بازداشت شدن. ولی خب همونطور که مثلا شما در همایش همکاری ملی برای نجات ایران در مونیخ دیدید، شاهزاده رضا پهلوی 3-4 اصل مشخص تعریف کردن که این 3-4 اصل مشخص نه پادشاهی خواهانه است، نه پهلوی گرایانه است، بلکه میهن پرستانه است. یعنی شاهزاده رضا پهلوی اصولی رو تعریف کرده که همه میتونن ذیل اونجا بگیرن، از جمله همین خانم نرگس محمدی که نام بردید میتونه ذیل اونجا بگیره، چون نه حتی شکل حکومت رو سپرده به انتخاب مردم، گفته که باید یه حکومتی داشته باشیم که دین از دولت جدا باشه، گفته بحث تمامیت ارضی مملکت رو گفته، تمامیت ملی مملکت رو گفته، یعنی چیزایی که خیلی بدیهی هستن و اگه کسی اون 4 اصل و شرط شاهزاده رضا پهلوی رو قبول نداشته باشه اساسا باید به ایرانگرایی او شک کرد، چون شاهزاده رضا پهلوی در اون 4 اصل بحث خودش رو مطرح نکرده. شاید شما بپرسید که اصلا چرا شاهزاده رضا پهلوی باید شرط تعیین کنه؟ چون مردم ایران میخوان، چون مردم در مشهد میگن رضا پهلوی، چون مردم در مشهد میگن این آخرین نبرد پهلوی برمیگرده. در مشهد هم نیست، در جای جای ایران، مثلا در همین نوروز امسال مردم هر فضایی که پیدا کنن ایشون رو صدا میزنن. بنده که در واقع صدا نزدم شاهزاده رضا پهلوی، من یه پادشاهی خواه هستم، ایده خودم رو مطرح میکنم، ولی مرکز ثقل تغییر خیابان‌های ایرانه، مرکز ثقل تغییر صدای ملت ایران میتونن تعیین کنن که کی میتونه در واقع رهبر انقلاب ملی باشه، نه همایشی در اسلو تشکیل بشه جایزه بدن به کسی بگن که حالا فلانی رهبر باشه یا نه. مردم ایران در واقع فکر میکنم از این منظر کاملا روشن کردن داستان رو و افراد هم به حسب اون اصول ملی که شاهزاده رضا پهلوی روشن کرده این رو و در همایش همکاری ملی تجلی باشکوهش رو در مونیخ دیدیم، میتونن در ذیل رهبری شاهزاده رضا پهلوی فعالیت کنن. ایران برای همه ایرانیانه جناب فرزاد، ایران پادگان نیست. شما قرار نیستش که در واقع همه رو مجاب کنید یه جور فکر کنن، ولی اون 4 اصل و شرط ملی ان. کی با جدایی دین از دولت مخالفه؟ کی با تمامیت ارضی مملکت مخالفه؟ کی با حق انتخاب مردم برای تعیین شکل حکومت؟ یعنی شاهزاده رضا پهلوی خودش شاهزاده است،
مردم ولیعهد صداش میکنن، ولی میگه مردم باید انتخاب کنن که جمهوری باشه یا پادشاهی باشه. کی با این اصول مخالفه؟ یعنی هر کی با این اصول مخالفه، شما دیگه در دموکراتیک بودن و ایرانگرا بودنش در واقع شک کنید. اون اصلا تو بازی شما نشانه دیدید که خانم محمدی با این اصول مخالف باشه؟ من نمیدونم خانم محمدی با این اصول مخالفه یا نه. من دارم میگم خانم شما گفتید خانم چجوری میشه در واقع این همگرایی رو بیشتر کرد. من گفتم که در واقع رهبر انقلاب ملی که مردم ایران صداشون میزنه، صدا میزنن ایشون رو، شروط تعیین کرده. و این اگه خانم محمدی هم اگه میخواد در واقع در بازی انقلاب ملی تعریف بشه، نباید پشتوانش بیانیه یا اسلو باشه. خارجی‌ها چه میفهمن در واقع داستان انقلاب ملی چیه؟ خیابون‌های ایران در واقع مرکز ثقل تغییره برای گذار از جمهوری اسلامی. خانم محمدی هم بیاد خودشو در واقع ذیل رهبری شاهزاده رضا پهلوی تعریف کنه و بتونه کمک حال بشه. ممنونم از شما. علیرضا کیانی، فعال سیاسی و سردبیر نشریه فریدون از واشنگتن با ما. وزیر خارجه لبنان نقش جمهوری اسلامی رو در منطقه بسیار منفی خونده و گفته بیروت تنها در صورتی با تهران گفتگو میکنه که ایران از دخالت در امور داخلی این کشور و حمایت از یک سازمان غیرقانونی دست برداره. عباس عراقچی وزیر خارجه ایران هم گفته دعوت وزیر خارجه لبنان رو برای گفتگو در بیروت میپذیره. این در حالیه که پیشتر یوسف رجی دعوت آقای عراقچی رو برای سفر به تهران رد کرده و گفته بود در حال حاضر فضای مناسب برای گفتگو میان تهران و بیروت فراهم نیست. علی صدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ما. آقای صدزاده، از نظر دیپلماتیک ترجمه چه هست که طرف لبنانی دعوت ایران رو قبول نمیکنه و حالا عراقچی خودش عازم لبنان میشه؟ هنوز عازم لبنان نشده. این چیزی هم که صحبت از دعوت هست، دعوتی است که هنوز تاریخش معین نیست. واقعیت این است که آقای رجی در اون اعلامیه‌ای که صادر کرد گفتش که در این شرایط من نمیتونم به تهران برم، چون لبنان، دولت لبنان، جمهوری اسلامی و حزب الله رو در حقیقت یکی میبینه و الان هم در تناقضی که بین حزب الله و دولت لبنان وجود دارد، مسئله بود و نبود لبنان مطرح است. و همین علت است که گفته با این شرایط من نمیام به ایران. بعدم میتونیم در یک کشور دیگری، در کشور سومی میتونیم همدیگر رو ببینیم. ولی بعداً عراقچی گفت چرا در کشور سومی، ما که رابطه سیاسی داریم. حالا آقای رجی نامه نوشته، گفته که شما میتونید بیاد اینجا، ولی یک جمله ای رو گفته که اگر آقای عراقچی بخواد برد، بعد زیر این جمله در حقیقت وارد بحث بشه و اون این که کشور، دولتی موفق به بازسازی نمیشه و دولتی اصلا نمیتونه قدرت داشته باشه اگر خودش سلاح نداشته باشه و خودش هم تعیین زمان جنگ و صلح نکنه. این جمله است که آقای رجی در ارتباط با آقای عراقچی گفته، در ارتباط با دعوت از آقای عراقچی. یعنی در حقیقت این حزب الله هست که خارج از دولت اسلحه داره و مسئله اسلحه حزب الله همونطور که گفتم تبدیل به همونجور که بعضی از آخوندها میگن حیات و ممات لبنان شده. یعنی اسرائیل التیماتوم گذاشته، امروز هم حتی آقای ترامپ تکرار کرد، گفت بعضی ها میخوان وارد عمل بشن علیه حزب الله. من گفتم دست نگه دارید، بذارید برای یه وقت دیگری. ولی در این حال گفته که زمان زیادی نیست، تا اوایل ژانویه بایستی که مسئله خلع سلاح لبنان یک جوری حل بشه. و از اونجایی که آقای صدزاده، ببخشید حرفتون رو قطع میکنم، میدونم که خود دولت لبنان حامیان مهمتر و بزرگتری داره در مقایسه با حزب الله که جمهوری اسلامی رو داره. ایالات متحده آمریکا، کشورهای عرب حاشیه خلیج فارس، به شکل غیر مستقیم دیفکتو حتی شاید اسرائیل. اما روی زمین الان که داریم صحبت میکنیم، آیا دولت لبنان قوی تر هست، دست بالاتر رو داره، یا حزب الله؟ از نظر نظامی حزب الله بدون شک. و همین علت هم هست که آقای رئیس جمهور از اول گفته که این رو باید آرام آرام انجام بدن و یک برنامه دقیقی ظاهراً دولت در دست داره که چگونه میتونه که علیرغم اینکه نیروهاش کمتره،
چنان پیش بره که قدم به قدم حزب الله رو اصلاح کنه. اینکه پریروز روزنامه‌های لبنان نوشتن که اول قصد هست که جنوب رودخانه لیتانی اونجا رو کنترل کامل رو در دست بگیرن. میماند مراکزی دیگری که در پس کنید دره بقا و غیره که اونجاها سلاح‌ها انبار شده، بعید نیست که برن پای این برنامه که اول سلاح‌های سنگین رو تحویل بده. یک باره اگر وارد بشه، با حمله عمومی بخواد وارد بشه و در یک شریخون به اصطلاح بره پای خلع سلاح حزب الله، به جنگ داخلی منتهی میشه. با اگر حزب الله روی موازی که تو با الان داره بیسته که ایستاده متاسفانه و حاضر نیست سلاحاش رو پس بده. اینه که چون به هر حال من یک وقت دیگه هم گفتم تو این برنامه‌تون، یک جنگنده حزب اللهی بالای $1000 میگیره، یک سرباز لبنانی $200. یعنی با این توازن‌هایی که این تفاوت‌هایی که وجود داره، واقعیت این است که ضعیف هست ارتش لبنان. به همین علت هم هست که ترامپ اعلام کرده دیگرانی هستند میخوان بیان به کمک دولت لبنان که شاید به کمک اونها بشود یک روشی اتخاذ کرد که آرام آرام حزب الله رو خلع اصلاح کرد. ممنونم از شما علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت. رئیس جمهوری اوکراین دوشنبه برای دیدار با رهبران آلمان، فرانسه و بریتانیا به برلین میره تا درباره پیشنهادهای جدید آمریکا برای پایان جنگ با روسیه گفتگو کنه. این خبر در حالی که زلنسکی میگه واشنگتن پیشنهاد داده اوکراین از دونباس عقب نشینی کنه و این منطقه بدون اینکه نیروهای روسی واردش بشن به منطقه آزاد اقتصادی یا حائل تبدیل بشه. در پیشنهاد اولیه کاخ سفید قرار بود اوکراین بخشایی از دونباس رو که هنوز تحت کنترل داره به مسکو تحویل بده. خبرنگارمون نیلوفر پور ابراهیم از پاریس به ما پیوسته. نیلوفر، این تنش‌های مرزی بخش کلیدی هر نوع مذاکره به نظر میرسه که باشن. اوکراینی‌ها هنوز به نظر نمیرسه که هیچ نشانه‌ای برای تمایل و از دست دادن حتی یک قدم، یک وجب از خاکشون داشته باشن. بله دقیقاً، و در طرف مقابل هم داریم میبینیم که روسیه هم حاضر نیست از اون بحثی که از اول گفته خواهان این منطقه است بگذره. همین امروز دوباره نماینده آقای پوتین، مشاورش، به این موضوع اشاره کرده. آقای اوشاکوف به این اشاره کرده که منطقه دونباس مال روسیه است، حتی اگر منطقه آزاد تجاری، منطقه حائل، منطقه غیر نظامی تشکیل بشه، نیروهای روسی در این مناطقی که در واقع الان در دست اوکراین حضور نداشته باشند، اما گارد ویژه و پلیس روسیه در اونجا حضور خواهد داشت برای کنترل وضعیت و همینطور بررسی وضعیت زندگی روزمره مردم. بنابراین می‌بینیم که روسیه هم از اون درخواست‌های خودش عقب نشینی نخواهد کرد اگر چنین طرحی نهایی بشه، چون آقای زلنسکی به این اشاره میکنه که در طرحی که الان داده شده که مورد قبول اوکراین نیست، بحث مربوط به تضمین‌های امنیتی وجود نداره و مشخص هم نیست که چه کسی حکومت این منطقه رو بر عهده خواهد گرفت یا مدیریتش رو بر عهده خواهد گرفت. اما اگر اونطور که گزارش‌هایی که مثلا لوموند امروز مشخص کرده، منتشر کرده در مورد اینکه این منطقه یک منطقه حائلی تبدیل بشه، دو طرف نیروهاشون رو عقب بکشن و یک گروه چند ملیتی اون رو هدایت بکنن، شاید اوکراین اون رو بپذیره. گزارش اولیه لوموند میگفت که اوکراین با این طرح موافقت کرده و این طرح مورد موافقت کشورهای اروپایی هم بوده، هرچند که جزئیات بسیار زیادی داره که براش کار بکنن. اما بعد از اون کاخ ریاست جمهوری اوکراین اون رو رد کرد، گفت اوکراین هنوز هیچ گونه تسلیم قلمروش رو قبول نکرده. و از طرف دیگه کاخ ریاست جمهوری فرانسه هم به این موضوع اشاره کرد که بحث‌های مربوط به واگذاری سرزمین‌ها هنوز مورد موافقت اوکراین نیست و بسیار تنیده است در گفتگوهای دیگه‌ای که داره صورت میگیره، به خصوص بر سر تضمین‌های امنیتی. ممنونم از تو. همکارم نیلوفر پور ابراهیم از پاریس. همزمان با ادامه گفتگوهای دیپلماتیک، نیروهای ویژه اوکراین میگن 2 کشتی روسی حامل تجهیزات نظامی رو در دریای خزر هدف قرار دادن. خبرگزاری رویترز گزارش داده آمریکا پیشتر این 2 کشتی رو به دلیل حمل محموله‌های نظامی بین جمهوری اسلامی و روسیه تحریم کرده بود. اوکراین دیروز هم برای اولین بار با حمله پهپادی به پایگاه نفتی روسیه در دریای خزر استخراج نفت این پایگاه رو متوقف کرد.
فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، در این نبرد بین اوکراین و فدراسیون روسیه چقدر حائز اهمیت هستش که اوکراینی‌ها جنگ رو به شکلی عملاً تا دریای خزر کشوندن؟ خب اوکراین مدتی هستش که سعی میکنه که اهداف اقتصادی روسیه رو در عمق این کشور مورد حمله قرار بده و این کار رو با استفاده از هواپیمای بی سرنشین دوربرد انجام میده. خیلی موفق بوده در مواردی در عمق روسیه، به ویژه سکوهای پالایشگاه و همینطور مخازن نفت و سوخت روسیه رو در حملات بسیار عمومی مورد حمله قرار داده، چون انفجار این مخازن فیلم برداری میشه و بغیر از تاثیر اقتصادی که روی درآمد روسیه داره و همینطور روی استفاده مناطق جبهه ها از سوخت و ارسال سوخت به مناطق جنگی، در این حال روی مردم روسیه هم تاثیر داره. این صحنه های انفجارها و آتش سوزی های بزرگی در پالایشگاه ها و در مخازن سوخت میشه. حالا اوکراین الان مدتیه که به این فکر افتاده که این جنگ اقتصادی خودش رو علیه روسیه یک مرحله بالاتر ببره و به قسمت آپستریم یا اون در حقیقت مرحله تولید و انتقال نفت خام روسیه و حتی کشورهای که از خاک روسیه انتقال نفت میدن رو مورد حمله قرار بده. ما دیدیم که از نوامبر گذشته حملاتی به منطقه کاسپیان انجام میگرفته و الان هم این حمله‌ای که با هواپیمای 4 درون به سکوی اولیانوفسکی شده در شمال کاسپیان که مربوط به شرکت لوکویل روسیه هست، صدمات قابل توجهی وارد شده. کاری که حمله به سکوهای نفتی میکنه میتونه خیلی تاثیر بیشتری داشته باشه نسبت به چند مخزن سوخت که میشه آتیششون رو خاموش کرد و ظرفیت ذخیره‌سازی سوخت و نفت خام در روسیه زیاد هست، جایگزین میتونن بکنن. ولی سکوهای نفتی به ویژه اون رایزرها، چاهای نفت و اون سکوهای تولید و جداسازی گوگرد و آب از نفت خام و انتقال اون به ساحل، اون لوله های نفتی، خطوط لوله، اینا تمام اهمیت زیادی داره و از کار افتادنشون میتونه ماه‌ها تولید رو در اون منطقه به عقب اندازه و متوقف بکنه. و ما دیدیم که در اواخر نوامبر بود که یک حمله هم اوکراین با استفاده از قایق‌های انفجاری بدون سرنشین به یک ترمینال شناور SPM شرکت CPC یا کنسرسیوم خط لوله کاسپیان در نزدیک نوورسیبیرسک در دریای سیاه انجام داد که البته قزاقستان هم اعتراض کرد چون بیشتر نفت خام قزاقستان از طریق این خط لوله صادر میشد و نشون میده اوکراین که داره تلاش میکنه اقتصاد روسیه رو تحت فشار قرار بده تا نتونه از جبهه پشتیبانی بکنه و نتونه درآمد لازم برای صنعت نظامی خودش داشته باشه. در این حال در این موقعیت بسیار حساس سیاسی که بدبستونه و تحت فشار هست اوکراین که خاک خودش رو به روسیه واگذار بکنه، میخواد به نشون بده به دنیا، به غرب که همچنان به عنوان یک طرف قابل در جنگ هستش و همچنان میتونه که شانس خودش رو برای حداقل به توقف کشوندن یا حتی در مواردی عقب بردن روسیه امتحان کنه. بی نهایت ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. آخرین برنامه این هفته. تا دوشنبه و برنامه بعدی، بدرود.